تو فکر میکنی که پیدایی تو چشم مردم، پیدایی تو بغض تو پنهون نکردی، ولی اونا کجاشو دیدن؟ تو ذهن خود صدات بلنده، تو قلب شب دلت تپنده. تا حالا شده حرفی بزنی و فکر کنی طرف مقابل دقیقاً فهمیده که چی تو دلت میگذره، ولی بعد بفهمی که کاملا اشتباه برداشت کرده؟ یا مثلا توی یه جمع اضطراب داری ولی هیچ کس متوجه نمیشه و تو با خودت میگی چطور نمیفهمن دارم میلرزم؟ آره، اون چیزی که بهش میگن توهم شفافیت همینه. ما آدم ها یه باور اشتباه داریم که حسهام، افکارم و نیتم خیلی واضحه برای بقیه، در حالی که واقعیت اینه که اکثر آدم ها یا اصلا توجه نمی کنن یا از اساس نمیفهمن که چی توی سرت میگذره. این پدیده رو روانشناسا به اسم ترانسپرنسی ایلوژن میشناسن. یعنی ما بیش از حد فکر میکنیم دیگران ما رو میفهمن. دو روانشناس محروم، گیلوویچ و ساوتسکی، یه آزمایش معروف انجام دادن که خیلی بامزه است. آزمایش آب پرتقال. به چند نفر گفتم تو باید جمله دروغ رو جلوی جمع بخونی. یکی از جملات این بود: من عاشق آب پرتقال هستم، در حالی که اون فرد اصلا از آب پرتقال خوشش نمی اومد. وقتی ازشون پرسیدن فکر میکنی چند نفر از جمع فهمیدن که داری دروغ میگی؟ اون شخص گفت احتمالا نصفشون فهمیدن، ولی واقعیت این بود که حدود 15% مخاطبا شک کرده بودن، بقیه اصلا متوجه نشده بودن. پس چرا انقدر فکر میکنیم که همه میدونن ما چی تو ذهنمون داریم؟ دلیلش ساده است. ما فقط از زاویه خودمون دنیا رو میبینیم. صدا، فکر، احساس، اضطراب، هیجان همه توی ذهن خودمونه و برامون واضحه. اما بقیه این چیزها رو نمیدونن. اونها فقط رفتارت رو میبینن، اونم با 1000 تا برداشت احتمالی دیگه. حالا یه مثال دیگه. فکر کن توی ارائه دانشگاهی شرکت کردی. صدات میلرزه، قلبت تون میزنه، فکر میکنی که همه فهمیدن که استرس داری. ولی وقتی بعدش از بقیه میپرسی میگن چی؟ نه بابا خیلی خوب بودی. ولی تو داشتی از درون منفجر میشدی، ولی بیرون چیزی دیده نمیشد. توهم شفافیت دقیقا همینه. حالا این پدیده چه تأثیری توی زندگیمون داره؟ 1. روابط بین فردی. فکر میکنی که طرف مقابل خودش باید بفهمه که ناراحتی، ولی نمیفهمه چون نگفتی. 2. ارائه و سخنرانی. فکر میکنی مخاطب حوصله‌اش سر رفته چون خودت حس خوبی نداری. 3. اشتباهات کاری. فکر میکنی رئیست فهمیده که پشیمونی یا نیت خوبی داشتی، ولی اون فقط رفتار بیرونی تو رو دیده و نفهمیده. حالا چطور با این خطا کنار بیایم؟ بریم سراغ راه حل ها. 1. شفاف سازی کن، حدس نزن. به جای اینکه بگی خودش باید بفهمه، صراحتاً احساست رو بگو. 2. بدون که کمتر کسی حواسش به توه، نه برای اینکه براش مهم نیست، بلکه چون خودش هم درگیر ذهن خودشه. 3. در موقعیت‌های حساس تمرین کن که بازخورد بگیری. از بقیه بپرس برداشتت از حرفم چی بود. توهم شفافیتی که از دلایلیه که باعث میشه سوء تفاهم، دلخوری‌های ناگفته و استرس‌های بیمورد زیاد بشه. یاد بگیر که خودتو بهتر توضیح بدی و از بقیه توقع ذهن‌خوانی نداشته باشی. مغز ما گاهی با بهترین نیت ما رو گمراه میکنه. تا حالا شده فکر کنی کسی ازت ناراحته چون خودت حس بدی داشتی؟ یا حرفی زدی که فکر کردی همه منظورت رو فهمیدن ولی نفهمیدن؟ توی کامنت ها برام بنویس از تجربت. اگه این ویدیو برات مفید بود حتما لایک کن و سابسکرایب یادت نره. زنگوله رو هم بزن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی. ارادت. دنیا نمیفهمه دل تو، مگه بگی نشون بدی، واقعی باش بگو چی داری. توهممو خط بزن از
نشون بدی، واقعی باش، بگو چی داری. توهمامو خط بزن از این قصه، تو فکر می کنی که پیدایی، تو چشم مردم پیدایی، تو بغضتو پنهون نکردی، ولی اونا کجا